خشونت رفتاری برگرفته از خشمی است که انسان امروز به اشکال مختلف با آن مواجه می باشد و این مفهوم با زندگی روزمره او گره خورده است. اما در این میان زنان و کودکان به علت عدم امکان دفاع از خود دچار خشونتی مضاعف هستند. بیش از 70% زنان که شامل میلیون‌ها زن و دختر در سراسر جهان میباشند، در خیابان‌ها، مدرسه، محل کار و خانه و یا اجتماع تحقیر میشوند، کتک میخورند، مورد تجاوز و سوء استفاده جنسی قرار میگیرند و یا حتی کشته میشوند. نزدیک به 80% قاچاق انسان در جهان به منظور بهره‌کشی جنسی از این زنان انجام می شود و این در حالی است که بنابر گزارش سازمان ملل متحد نزدیک به 50% تجاوزهای جنسی علیه دختران زیر 16 سال رخ می دهد. بدون شک پایان دادن به خشونت علیه زنان یک الزام حقوق بشری است و نیازمند عزمی جهانی. از این رو مجمع عمومی سازمان ملل متحد در سال 1999 میلادی به یاد 3 خواهر میرآبال که از فعالان سیاسی اهل جمهوری دومینیکن بودند و در 25 نوامبر 1960 به شکل وحشیانه‌ای به قتل رسیدند، این روز را به عنوان روز جهانی منع خشونت علیه زنان نامگذاری کرد. نگاه مرد سالارانه به زن که میتواند او را مایملک، ضعیف و ناتوان بداند، یکی از اصلی ترین عوامل ریشه‌ای خشونت علیه زنان است که پدیده‌هایی همچون ازدواج اجباری کودکان، عروسی خونبس، قتل‌های ناموسی، خودکشی و خودسوزی زنان و منع تحصیل دختران و زنان را در پی دارد و آنان را از حقوق اولیه‌ای همچون حق حیات، حق تأمین امنیت، حقوق باربری، حق انتخاب پوشش و فعالیت اجتماعی و غیره محروم می‌کند. این بی‌عدالتی‌های خشونتبار در جوامعی که خود حاکمیت عملاً و علناً مروج و مبلغ این نگاه می باشد، به خشونت و بی‌عدالتی سیستماتیک و قانونی تبدیل می گردد. افغانستان و ایران 2 نمونه بارز چنین جوامع مرد سالار و خشونت مداری هستند. در دل این جوامع نه تنها خشونت روز به روز امکان گسترش بیشتری می‌یابد، بلکه حاکمیت خود خشونت را به عنوان ابزاری برای سرکوب مخالفان عقیدتی، امنیتی و سیاسی خود و همچنین مستمسکی جهت نمایش قدرت خویش به کار می‌گیرد. حبس‌ها، شکنجه‌ها و اعدام‌های بیشمار آزادیخواهان و حق طلبان این مرز و بوم به خصوص زنان در جنبش زن زندگی آزادی مؤید این امر است. با آنکه بنا به اعلام خود سازمان ملل متحد نابرابری قانونی یکی از اصلی ترین دلایل اعمال خشونت علیه زنان در سراسر جهان است، با کمال تعجب و تأسف جمهوری اسلامی که یکی از نابرابرترین و تبعیض‌آمیزترین قوانین علیه زنان را داراست و زنان در آن حتی حق انتخاب پوشش خود را ندارند، در آبان 1392 عضویتش در کمیته اجرایی تدوین قوانین مقابله با خشونت علیه زنان در سازمان ملل پذیرفته شد. عضویت حاکمیتی که زیر سایه نابرابری‌های قانونی در آن خشونت خانگی که رایج‌ترین نوع خشونت در جهان است، افزایش روزافزونی داشته و روزانه حداقل 137 زن را به کام مرگ کشانده است. صرفاً اگه ما بکنیم که حقوق زن یا حقوق مرد، این نهایتاً ضرر یکی ضرر طرف مقابله. خب و مشکلات ایجاد میکنه، عدم تعادل مشکل ایجاد میکنه، فرق نمیکنه کدوم طرف باشه. بنابراین بایستی که این برابری نه به این عنوان با تعریف خاص خودش که یه جا باید زن جلو باشه، یه جا باید مرد جلو باشه، الان به بعد میتونه نقش خانم ها پررنگتر بشه. این به معنای چیز نیست
که خانم‌ها برترن یا آقایون برترن نیست، موقعیت‌های اجتماعیه که تعیین میکنه کی جلو باشه. برای قطع خشونت، نه تنها خشونت بر زنان که بر تمامی آحاد بشر، تنها یک راه وجود دارد و آن معرفت طلبی است. رسیدن به درک هویت جهان وطنی خویش و درک هدفمندی و وحدت پیکره بشری. زنان و مردان با وجود تفاوت‌های جسمانی و روانی و شیوه‌های پردازش فکری در ذات خویش آزاد و برابر و در عین حال مکمل یکدیگرند. هرچند تا دستیابی عمومی به این ادراکات راه بسیار است و در این میان نمیتوان خاموش ماند و شاهد خشونت بود. اما خوشبختانه زنان آگاه سرزمین ما سکوتشان را در مقابل خشونت سیستماتیکی که صاحبان قدرت بر آنان روا می‌دارند شکستند و فریادهایشان را با فریادهای آزادیخواهانه سرزمینشان در خیزش زن، زندگی، آزادی بر علیه سلطه‌گران سودمداری که بر سرزمینمان حاکمند یکی کردند، چرا که زیر چتر این قدرتمداران سودجو خبری از توسعه پایدار نیز نخواهد بود. سازمان صلح طاهری ضمن گرامی داشته مبارزات حق طلبانه زنان آزاده ایران و جهان با تکیه بر دکترین اینتریونیورسالیسم در راه گسترش معرفت طلبی و احقاق حقوق انسانی نه تنها زنان بلکه تمامی انسانها و منع خشونت بر آنان هرچه در توان دارد به کار خواهد برد.